بنی اعتماد این تمایل پیدا کرده بودن که با گروهی از دوستان به عنوان یک کار گروهی یک مجموعه ساخته بشه تحت عنوان یاد یاران، در مورد افرادی که شاید از دست رفتن بایستی دو مرتبه یادآوری بشن. فیلم مستندی بود در مورد خانم ایران دفتری. به نظر من مستند خیلی خیلی جذاب و ارزشمندی شد. خیلی خاطراتشون رو تعریف کردن از تاریخ سینمای ایران، کاری که کرده بودن از همون ابتدا که با مرحوم سپهردار کار کرده بودن تا آخر. مثلا فرض کنیم که فیلم قیصر که نقش مادر رو بازی می‌کردن، صحنه هایی که ثبت شد در اون فیلم بعضی‌هاشون به لحاظ باز تاریخ سینمای خودمون واجد ارزشه، یعنی باید واقعا حفظ بشه برای اینکه فضاهایی رو ثبت کرد که الان وجود نداره، مثل تئاتر نصر. در یک صحنه ای از این مستند خاطرم هست که آقای قنبری بودن، آقای قدکچیان بودن، آقای گرمسیری بودن، خانم شهلا ریاحی بودن، خواهران هورفر بودن. اینها کسانی هستند که در دهه 30 ستارگان تئاتر اون زمان بودن، در همون صحنه کار کرده بودن و بازیگر اون صحنه بودن. اینها رو به بهانه این فیلم کنار هم نشوندیم و راجع به خاطراتشون صحبت کردم. دوستان شرح پریشانی من گوش کنید، قصه بی سر و سامانی من گوش کنید، داستان غم پنهانی من گوش کنید، شرح این قصه جانسوز نگفتن تا که سوختم این راست نگفتن تا که یوسفی بود و ولی هیچ خریدار نداشت، این همه مشتری و گرمی بازار نداشت، اولین کس که خریدار شدش من بودم، باعث گرمی بازار شدش من بودم. یکی از همون دوره هایی که من از سینما ایران قهر کرده بودم و تصمیم داشتم دیگه کار نکنم و کار گرافیک میکردم، در همون دوره بود که فیلمنامه سرزمین خورشید رو برای من فرستادن و قبل از که فیلمنامه رو بخونم به درویش در یک جلسه توضیح دادم که من جبهه نرفتم، از جنگ خوشم نمیاد، از اسلحه خوشم نمیاد. خلاصه من خیلی آدم مناسب به نظرم نمیاد برای یک فیلم جنگی. درویش گفتش که قبول، ولی فیلمنامه رو بخون بعداً تصمیم بگیر. ضمناً من یه سفری هم در پیش داشتم به آمریکا. فیلم‌ها رو که خوندم واقعا گرفتار این فیلمنامه شدم. دیدم که همون نگاهی رو که من به جنگ به عنوان پدیده بشری دارم یا پدیده ضد انسانیه ولی بشری دارم، توی این فیلمنامه کاملا هست. جنگ چیزی مورد علاقه مردم نیستش، حادث میشه به اونا، ولی ضمناً یک شرایطی رو به وجود میاره که فضیلت‌های انسانی در کوران این مواجهه خودش رو نشون بده. از خیر اون سفر گذشتم و گفتم که من هستم سر این فیلم، هستم که خودمون رو توی ماجرایی انداختیم که چندین ماه طول کشید، 1 سال طول کشید تا فیلم ساخته شد. فیلم بسیار بسیار دشواری بود. درویش خب راجع به نوع فیلمسازیش و اینا توضیح داد و کم کم با خلق و خوش آشنا شدم. دیدم که خیلی بچه با انرژی هستش و من رو هم خیلی به وجد آورده بود و خود منم اصلا بسیار علاقه‌مند شده بودم. با هم تصمیم گرفتیم که هیچ کوتاهی نکنیم برای ساخت این فیلم و سعی بکنیم که استاندارد فیلم جنگی رو تا اونجا که میتونیم ببریم بالاتر. رفتیم به آبادان، جستجو رو شروع کردیم، ولی ما در اون زمان در شرایط توقف جنگ بودیم. ساختمانی رو من انتخاب کردم برای بیمارستانی که حوادث اصلی فیلم توش اتفاق می‌افتاد.
یک خطای بزرگ تو فیلمنامه وجود داشت که همون زمان به درویش هم گفتم، ولی ما اغماض کردیم. توی فیلمنامه قصه از توی یک زیرزمین شروع میشه، زیرزمینی در یک بیمارستانی در خرمشهر. به دلیل نزدیکی آبادان و خرمشهر به آب، اساسا زیرزمین نمیتونه وجود داشته باشه، چون کافیه چند زمین رو بکنن به آب میرسن و اونجا هیچ کدوم از خونه ها زیرزمین نداره. من به عنوان بیمارستان اصلی یک ساختمان رو انتخاب کردم که بعداً تو تحقیقاتم متوجه شدم این معروف بوده به ساختمان شماره 1 شرکت نفت. ساختمانی است در برین، یکی از اون 2 محله بزرگ آبادان که انگلیسی‌ها ساختن، برین و بووارده، جایی که ما فیلم برداری کردیم. در واقع متعلق به مدیر عامل شرکت نفت در 1304 بود. من عکسش در اطلاعات یا یکی از نشریات فکر می‌کنم 1304 دیده بودم. ساختمون طبعاً کاملا منهدم شده بود و از بین رفته بود، یه بخشش تخریب شده بود، چیزی ازش واقعا به صورت جدی باقی نمونده بود. ما این رو بازسازیش کردیم، تکمیلش کردیم. اون قسمتایی هم که تخریب شده بود به نحوی بازسازی کردیم که بتونه در انفجارهای ما مجددا منفجر بشه و تخریب بشه. به جای زیرزمین هم 2 از ساختمان‌های 2 از ویلاهای نزدیک همین ساختمان شماره 1 رو، این 2 رو من به هم وصل کردم و فضای همکفشون رو تبدیل به در واقع یک فضای زیرزمین کردم. چی شد؟ نه تو خودت بس بخونم. این چیزی که به من کمک کرد برای اینکه بتونم از پس طراحی این فیلم بر بیام، شناختی بودش که من از فضاهای جنگی داشتم به دلیل عکسایی که از جنگ دیده بودم، حالا غیر از فیلم ها. رفاقت و دوستی و نزدیکی من با بهمن جلالی یکی از مهمترین عکاسای جنگ خودمون بود. در جریان عکساش بودم، همه عکساشو میدیدم، به واسطه اون عکسای دیگر رو هم میدیدم، خیلی راجبشون صحبت میکردیم. اینها همه به من کمک کردش که وقتی فضای فیلم سرزمین خورشید رو میخواستیم بسازیم، من تا حد زیادی اون فضا رو بشناسم. به همین دلیل بنا به رابطه‌ای که با درویش داشتم و رابطه‌ام رو اینطوری تعریف میکنم، رابطه یه پروداکشن دیزاینر با یه کارگردان بود، نه یه طراحی که بره حالا یه چیزی رو فقط فراهم بکنه برای فیلم برداری. به این دلیل من خیلی استوری بورد کشیدم. استوری بورد در واقع تمام صحنه‌هایی که ما بعداً می‌خواستیم بسازیم و آماده بکنیم و فیلم برداری کنیم، من می‌کشیدم، تصویر می‌کردم. الانم دارم ازشون رو. چیکار می‌کنی؟ برو دنبال رندوه. اون گفتم برو دنبال کی؟ برگردیم بیمارستان. دکتر کیامنی چه جا گذاشت؟ برگردیم اون جهنم. من کری بهت میگم برو دنبال رندوه. جون بی حرفتونه. زمان زیادی طول کشید چون راکورد قصه در 3 روز واسه اتفاق میافتاد همه چی و ما به زمستان رسیدیم. شرایط سختی بود برای فیلم برداری و در زمستان گرفتار مسائل جوی اون منطقه شدیم، باران‌های سیلاسایی که می اومدن و گاهی لوکیشن ما رو که نصفش هم فیلم برداری کرده بودیم زیر آب میرفت. یعنی فاصله بین آبادان تا شادگان تبدیل اصلا به یه چیز میشد، یک دریا میشد. این باعث شد که خیلی کار فرسایشی بشه. یه اتفاق دیگه هم که افتاد اینه که در همون شروع کار، قبل از که فیلم برداری رو شروع کنیم، دستیار کارگردان و برنامه‌ریز فیلم با هم دعواشون شد. درویش هم که به یه اصولی معتقده، گفت من کاری ندارم که کی مقصره، باید جلوی از جمع عذرخواهی کنن به خاطر این رفتاری که دور از شأن یه گروه سینمایی فرهنگی. اونا حاضر نشدن، در نتیجه جفتشون اخراج شدن و پروژه بدون برنامه‌ریز دستیار کارگردان نمیتونه ادامه پیدا بکنه. قلیزاده و درویش دقیقا منو گرفتن که تو بیشتر از هر کسی هم جزئیات کار رو میدونی، همین که با مسائل کار آشنا هستی، این مسئولیت رو عهده بگیر. عافیت طلبانه بایستی مخالفت میکردم، اما اگر به فکر پروژه میخواستم باشم بایستی واقعا
میپذیرفتم و پی همه گرفتاریاش رو هم زنم میمالیدم که این اتفاق افتاد و بدبخت شدم، چون کار خیلی طول کشید. همه بازیگرایی که بعداً به واسطه یه بازی در همین فیلم جوایزی گرفتن و اینا خیلی شروع کردن به غرغر کردن و منم اصرار داشتم که فیلمبرداری همچنان در آبادان ادامه پیدا بکنه، چون یکی از اون بحثایی که در مورد استاندارد کیفی فضاسازی می‌کردیم این بود که نمیشه که ما داریم راجع به جنگ در جنوب ایران فیلم می‌سازیم ولی هیچ نشانه از جنوب نمی‌بینیم، چون خیلی از فیلمایی که همون زمان ساخته می‌شد حتی در زمان جنگ، حالا شاید به دلیل اینکه شرایط ناامن بود، می‌رفتن تو انزلی و در مرداب‌های انزلی مثلا فیلم برداری می‌کردن یا در مناطق دیگه فیلم برداری می‌کردن. اینی که آدم باور نمی‌کرد که اینجا واقعاً جنوب ایران هستش. من اصرار داشتم به دلیل حضور نخل‌ها و بافت اقلیمی اونجا که همونجا ما باید صحنه اصلیمون اونجا فیلم برداری کنیم و این تداوم تصویری هم داشت و راکورد داشت و به هر حال این ادامه پیدا کرد تا همون زمستان رو هم فیلم برداری کردیم، بهار سال بعد رو هم شروع کردیم و فیلم تموم نشد. نهایتاً دیگه به گرمای وحشتناکی رسیده بودیم، ولی از نظر من در یک مقطعی برای دیگه فقط فینال فیلم مونده بود میتونستیم به مرداب انزلی بریم که در مقایسه با نخلستان جنوب بهشت در مقابل جهنم بود و بالاخره چند روزی هم رفتیم و اونجا فیلم برداری کردیم. دکتر پاشو بیا یه کاری بکن، این بچه داره میمیره، که با لرز کرده. بطونم دکتر، این بچه حالش خوب نیست، بیا دیگه. بطونم دکتر کسرا، مثلا به تو هم میگن دکتر، تو از همه چی کسب داری میری کجا قایم شی؟ تو از این بچم کمتری، ما از هرچی مرد مثل تو حالم به هم میخوره، ازت بدم میاد ترسو بیخاصیت. به دلیل اینکه کل قصه بایستی اولا در 3 روز میگذشت، درچه ما به دلیل شرایط جوی اصلا نمیتونستیم که توجه نکنیم به آفتابی و سایه بودن و ابری بودن هوا. یک. دو اینکه تقریبا در تمام صحنه ها انفجار داشتیم، خمپاره داشته جایی میخورد و با یک ترکیبی از جمعیت روبرو بودیم که اینا همیشه ثابت بودن، بعضیاشون هم زبون نفهم، مثلا یه گوساله یه گاوی هم وسط بود. درست کردن هر صحنه‌ای، آماده کردن هر صحنه‌ای خیلی خیلی زمان می‌برد. با وسواسی هم که درویش داشت تا تمریناش رو کامل بکنه و راضی بشه از پلانی که میخواد بگیره، باعث میشد که ما راندمان کارمون یک پلان در یک روز باشه، گاهی هم 3 روز معطل بشیم تا بالاخره یک صحنه رو بگیریم. ابتدای فیلم اگر خاطرتون باشه، صحنه‌ای که از زیرزمین شروع میشه و میره اون خانمی که گلچهره سجادی نقشش رو بازی میکرد، الان اسم پرسوناژ یادم نیست، با اون ما حرکت میکنیم توی زیرزمین و میاد بیرون تا میره به طبقه دوم و انفجاری صورت میگیره. این رو 2 طبقه رو در واقع ما بایستی مسیر رو طی میکردیم. اینا رو همه رو تک پلانه گرفتیم، یعنی تمام اتفاقایی که میافتاد در طول راه از قبل تمرین میشد. 4 روز یادمه که فقط سر این صحنه تمرین شد، با دوربین تمرین شد تا روز 4 بالاخره فیلم برداری کردیم و در همون فیلم برداری صحنه اول خانم سجادیه پاشون یه چیزی گیر کرد یا دقت نکردن و خوردن زمین، دماغشون هم شکست. 2 بار این اتفاق برای فقط خانم سجادی افتاد که من همیشه حیرت میکردم که چرا این از دستش کمک نمیگیره که مستقیم با دماغش نخوره به زمین. توی تدوین فیلم تقطیع شد، البته من مخالف بودم ولی به هر حال تقطیع شد و آقای درویش هم رضایت داد به این تقطیع. اما خب صحنه خیلی تاثیرگذاری بود به خاطر اینکه یه تک فیلم برداری میشد و ما مراقبم بودیم که این تنش جلوی دوربین کاملا حفظ بشه، با دوربین روی دست، با انفجارهایی که با اصابت گلوله‌هایی که به دیوارا میخورد و همه اینا مستلزم چاشنی گذاشتن، سیم کشی کردن، به موقع عمل کردن و غیره هست. برای اینکه این تنش حفظ بشه من یادمه که من و درویش هم لباس هامون رو شبیه لباس افراد مقابل دوربین کرده بودیم. حتی بعداً منشی صحنه و نمیدونم دستیار کارگردان، دستیار کارگردان اینا هم همین لباسا رو میپوشیدن برای اینکه هر جا که یک کمی صحنه خالی میشد ما وایپ میکردیم جلوی دوربین، حرکت میکردیم برای اینکه این فضا رو بسازیم. خراب کن توی پول خدا را دارا چه بکنیم ما
که خزو میزن رو زمین خوش میکنه یه کاری بسیار که تمام برگردون با شار بسیار تو جیره این خوریایی گرفت بچه داره دونه رو روشکن ببره تو داره آتیش ببین اسپکتر رو بانی اردیبهشت چهارمین همکاری من با خانم منی اعتماد بود. در این فیلم ما با دغدغه‌های یک زن روشنفکر فیلمساز فرهنگی طبقه متوسط روبرو هستیم که با مسائل و مشکلات روزگار خودش داره دستپنجه نرم میکنه. ابعاد مختلف یک زن، یک عاشق، یک مادر، یک متعهد اجتماعی و غیره. به نظرم رسید که باز یک فرصتی است که ما بیایم اون یک تصویر یه خورده واقعی تری از فضای زیستی این تیپ اجتماعی ایجاد بکنیم، چون به دلایل مختلف فضایی که ما تو فیلم هامون میبینیم از خونه ها یک نواخته و انگار که همه تو یه جور خونه زندگی میکنن. شاید به دلیل اینکه یه خونه هایی رو فقط برای فیلم برداری اجاره میدادن که همه میرفتن تو همونها فیلم برداری میکردن. به ندرت فضایی رو آدم میدید که بتونه یه فضای بکری باشه، فضای تازه‌ای باشه و فضای قابل باوری باشه. یا شخصیت‌ها چون این گونه شخصیت‌ها نبودند، همیشه یک خانواده سنتی بودن و یک مثلا زن خانه‌دار معمولی و غیره، نمیدیدیم خونه‌ای که توش مثلا یه تابلو مدرن باشه، خونه‌ای که کتاب توش زیاد باشه، خونه‌ای که تابلو زیاد باشه، مثل خونه خود من. یه همچین فضایی رو ما یه جوری توی اون فیلم فکر کردم که میتونیم بسازیم. یه خونه خالی رو دیدیم در جای نزدیک شرکت آزمایش، یه خونه کاملا خالی رو گرفتیم و تک تک اکسسوار اون خونه رو جمع کردیم. من دونه دونه اینا رو پیدا کردم، واقعا با یه وسواس زیادی جمع کردم. رنگامیزی خونه رو یه رنگ خیلی خیلی تندی زده بودم که بعدها البته خیلی رایج شد چون خیلی به فیلم برداری کمک میکرد. چقدر آقای حسین جعفریان خوشش اومده بود برای اینکه بهترین نورپردازی رو میتونست بکنه و ترکیب رنگ رو به وجود بیاره. تابلوهای زیادی رو من خودم اصلا ساختم اونجا و طراحی کردم، مثل اون یین و یانگی که 3 مرحله‌ای بودش. در صحنه آخرم می‌بینیم که وقتی مادر و پسر نشستن پشت سرشونه، این اصراری بود که خود رخشان بنی اعتماد داشت که این یین و یانگ رو داشته باشه. ولی من خیلی با این ایدهش موافق نبودم، اما یین و یانگ از کجا بیارم؟ خودم 3 تا کار طراحی کردم، کار دیگه هم طراحی کردم. توی این فیلم هم در واقع این فضا رو تونستیم درست بکنیم، هم یک فضای سنتی رو که در واقع مال مادر بزرگ خانواده است رفتیم در منطقه اودلاجان فیلم برداری کردیم، فضای شهری تهران رو، فضای جنوب و حاشیه تهران رو، در واقع فضاهای متنوعی رو از تهران اون روزگار تونستیم در فیلم ثبت کنیم. حتی مثلا جایی که اینا قرار بود فیلمشون رو تدوین کنن به عنوان مستندساز، محلش ترکیبی بود از روزنامه همشهری با دفتر آقای فاطمی، استودیو آقای فاطمی. ما آگاهانه تلاش کردیم و تا حدود موفق شدیم که تصویر متفاوت دیده نشده از تهران اون روز رو ثبت بکنیم. من تا کی باید اینجا منتظر بمونم؟ الان تمام میشه. اومدم. چی کار کردی؟ هیچ کیکی پیدا نکردم که این همه شب روش راه باشه. هزاره گرفتی برام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اینا خیلی بیشتر از سن منه. نه خانم، دقیقاً 42 تاست. ببین 42 سالگی من به معنی بزرگتر شدن تو هم هستا، ولی نپیر شدن تو نه. ابداً. سریال محاکمه سریالی بودش که آقای حسن هدایت قرار بود بسازن. جمال امید این سریال رو هم ایشون مجری طرح بودن فکر میکنم، من دعوت به کار کردن. مهمترین نکته اون کار برای من بازسازی فضاهای پهلوی اول بود تا جنگ جهانی دوم، در واقع اون فاصله شاید 7-8 ساله اون سالها که با امکانات محدودی البته کار شد. به نظرم خود حسن هدایت هم خیلی وسواسی نداشت، در نتیجه مانع از وسواس ما هم میشد. یکی از اولین کارهایی بود که من درگیر در واقع اون فضاسازی شدم، مشکلاتش رو فهمیدم، مجبور شدم که در موردش تحقیق خیلی زیادی انجام بدم
اون شاید بعدها به دردم خورد. خیلی دکورا ساختیم، خیلی جاهای مختلف رفتیم فیلم برداری کردیم. سال 76 به شدت درگیر طراحی موزه سینما شدم که یکی از مهمترین کارهاییه که من در طول زندگیم کردم یا در طول فعالیت‌های سینمایی میخوام بگم کردم، در کنار فیلم‌های تئاتری که طراحی کردم. طراحی موزه سینما به یک جور بنیانگذاری شکل گیری موزه سینما برام جز مهمترین کار هست. سال 76 یادمه که به هر حال ما اون فضایی رو که هیچ کدوم فکر نمی کردیم که بتونه تبدیل به موزه بشه، یک موزه‌ای در اندازه یک موزه برای سینمای ایران، چون خیلی دشوار بود که ما هم بتونیم اسناد و مدارک قبل از انقلاب رو و هم بعد از انقلاب رو به یک نحوی کنار هم قرار بگیریم که مطابق با استانداردهای یک موزه سینمایی باشه. تونستیم به هر حال به یک نتیجه برسونیم. آقای حسن حبیبی هم در دوران وزارت مهاجرانی اومدن و موزه رو افتتاح کردن. در همون زمان هم قول اینو دادن که باغ فردوس رو که یک زمانی اصلا قرار بودش که فیلمخانه اونجا منتقل بشه و اونجا که مرکز آموزش فیلمسازی بود موزه سینما هم توش پیش بینی شد، من سالها بعد فهمیدم، و اونجا انتقال پیدا کنه که من ظرف چند سال آینده، یعنی تا سال 78 و بعدم تا سال 80 در کنار همه کاری که می‌کردم درگیر طراحی موزه سینما هم بودم. خاطرم هستش که همون روزی که در لاله‌زار موزه سینما افتتاح شد، من به سیف الله داد که یه زمان رئیس هیئت مدیره خانه سینما بود و بعد معاون سینمایی وزارت ارشاد شده بود، بهش گفتم که به هر حال منم جز هیئت مؤسس انجمن طراحان بودم، خودم اساسنامه‌شو نوشته بودم، خودم دعوت کرده بودم از همکارانم که این انجمن رو تأسیس بکنیم. اینقدر از ضعف در واقع فرهنگ کار تشکیلاتی اذیت شده بودم که اون روز به سیف الله گفتم که من واقعا میخوام دیگه اصلا از انجمن خودمون استعفا بدم، اصلا دیگه خسته شدم. چون بچه‌ها نمیفهمن که کار تشکیلاتی، کار صنفی اصلا یعنی چی. یعنی خیلی خیلی آزرده بودم. سیف الله به من گفتش که حالا یکم صبر کن، حالا عجله نکن. من نفهمیدم، ولی نمیدونم چه توطئه‌ای شد که من نه تنها از انجمن خودمون استعفا ندادم، 2 ماه بعد عضو هیئت مدیره خانه سینما شدم. یعنی اصلا در موقعیت خطیرتری قرار گرفتم 2 دوره و بعدها هم در دوران بحرانی بعدی باز همینطور. و به هر حال یه جوری زندگی حرفه‌ای من گره هم خورد به فعالیت خانه سینما که کم و بیش تا الان هم ادامه داره. من سال 77 درگیر یک پروژه تئاتری هم شدم. یعنی اول دعوت شدم که تئاتر شهر رو بسی بازسازی می‌کردن. در انجام بازسازی، پروژه بازسازی، من هم مشارکت کردم. محسن شاه ابراهیمی رو هم فکر می‌کنم ما با هم کار کردیم. همون زمان با داوود رشیدی که آشنا شده بودم و ما با هم کارایی هم قبلا کرده بودیم، فعالیت صنفی هم در کنار هم دیگه بودیم. من رو دعوت کردن برای طراحی نمایش ریچارد سوم. وقتی در فروردین ماه سال 78 به روی صحنه اومد، خیلی پر مخاطب بود. در این پروژه به هر حال طراحی این نمایش رو خودم به عهده گرفتم. تجربه طراحی صحنه خیلی خیلی خوبی بود. ایده آقای رشیدی این بودش که ما خیلی کلاسیک اجرا بکنیم. به هر حال من در صحنه خیلی مینیمال و به شکل مدرن‌تری فضا رو آماده کردم، اما در مورد لباس‌ها سعی کردم که لباس‌ها رو کلاسیک
در واقع طراحی بکنیم، چون اصرار آقای رشیدی بودش که چون خیلی این نمایش کار نشده یا نسل جدید نمیدونه، ابتدا بهتره که به جای اینکه رویکرد پست مدرن مثلا داشته باشیم به این اجرا، یه اجرای کلاسیک بکنیم. برصد نمایش خیلی خیلی موفقی بود. خیلی از بچه‌هایی که تو اون نمایش فقط یه نیزه دستشون میگرفتن و یه گوشه میستادن، الان جزو سوپر استارای سینما و تئاتر ایران هستن. این نمایش کلاسیکه ریچارد سوم و شخصیت‌های زن اون نمایش رو ما مشکل حجاب رو چجوری حل بکنیم. من ایده به نظرم رسید که در اون کار انجام دادم و جوابم داد. یعنی از تنابای نازک کلفی استفاده کردم و نه اینکه پستیش سر اینا بذاریم، با اون تنابای کلفی اصلا مو رو بافتیم و شکل دادیم و همه پرسوناژهای زن از این موهایی که من خودم بافته بودم و درست کرده بودم استفاده می‌کردن. در یک بافت نمایشی قابل قبول بود، قابل باور بود، مزاحمتی ایجاد نمی‌کرد برای رابطه برقرار کردن با این شخصیت‌ها و تجربه خوبی بود. من با محسن شاه ابراهیمی خب رفاقت خیلی دیرینه‌ای دارم. با هم مشترکاً دعوت میر باقری رو پذیرفتیم برای طراحی مسافر ری که یه پروژه تاریخی خیلی بزرگی بود. شایدم بایستی گوش می‌کردیم به پیشنهاد منوچهر محمدی که یکیمون طراحی صحنه و یکیمون طراحی لباس رو به عهده بگیریم. ما جفتمون مخالفت کردیم، ترجیح دادیم که یک کار مشترک رو پیش ببریم. خب من بیشتر درگیر طراحی‌ها شدم، به خصوص طراحی لباس‌ها. با هم دیگه صحبت می‌کردیم ولی خب من ترسیم می‌کردم. طراحی صحنه‌ها رو هم خب با هم می‌رفتیم لوکیشن‌ها رو می‌دیدیم و ایده پردازی می‌کردیم و بعد دیگه به دلیل گستردگی کار شاید با این منطق که همیشه جایی که فیلمبرداری میشه یکی از طراحا باشه، جایی که قرار آماده بشه برای فیلمبرداری یکی دیگه از طراحا باشه. تجربه خوبی بود برای یک کار تاریخی برای جفتمون، ولی این کار مشترک خیلی نتیجه خوبی نداشت و در یک زمانی اواسط کار من به این نتیجه رسیدم که خیلی به صلاح نیستش که هر دو نفر بخوایم پیش بریم. سازوکار تولیدی اون کار به مزاقم خوش نمی اومد و گفتم حالا که محسنم هست مشکلی پیش نمیاد، از ادامه همکاری با مسافر ری در اون اواخر انصراف دادم و ترک کردم. تجربه سنگین و مفصلی بودش. ما خونه عباسی‌ها رو در کاشان تبدیل به کاخ خلیفه کردیم که این پروژه بزرگی بودش برای دخل و تصرف در یک فضای موجود، یه فضای موجودی که معماری ایرانی هستش اما تبدیلش کنیم به اون دوره. در اطراف شوشتر و شوش یک مناطقی رو پیدا کردیم که صحنه‌ای رو درست کردیم. اون جایی که مقبره امام حسین رو در واقع تخریب میکنن آدمای خلیفه که خب اونو ساخته بودیم به نحوی که بشه با یک تناب‌هایی تخریبش کرد، ولی به این سادگی اتفاق نیفتاد تخریب کردن اون. تو سفکاری یا تو فونداسیونش سخت عمل کرده بودیم و این به راحتی تخریب نمیشد. سیاه لشکرها هم بومیایی همونجا بودن و خیلی متأثر شده بودن با این اعتقاد و ایمان که این چون به اسم امام حسین خراب نمیشه و خلاصه با مکافات اونجا خراب شد چون فیلم بود، ولی مردم خیلی گریه‌زاری میکردن و خیلی عجیب بود. خیلی عجیب بود این رابطه ذهنی که با یه صحنه فیلمبرداری، صحنه ساختگی داشتن.
خیلی خیلی چیز عجیب بود خلاص.